الحمدلله از روزی که امارت اسلامی حاکم شده شما خبر دارین، از رسانه ها شنیده باشین سرک کابل و قندهار و کابل و مزار و که سالنگ در طول 20 سال جور نشده بود. مردم ما شما دچار زیاد مشکلات بودن در سفرهای خود و هم شده در ولایت بلخ ما شما شنیده باشین سرک مندوی و این سرک ونه شروع شده. بابا قنبر هم کارش شروع میشه. جغل اندازی ها در مختلف اطراف اشار شده. این پروسه انشالله دوام پیدا میکنه و ما کوشش داریم که این کار باید شود. روضه مبارک الحمدلله یک مشکل کلان که وضوخانه هایشان جور نشده بوده و مردم ما شما مهمان ها می آمدن جای وضوخانه را هم ما رئیس روضه را هم هدایت دادیم شاید هم دستور از کارش تمام شود وضوخانه هایش فعال می شود مردم ما انشالله سهولت وضو برشان. دیگه کارهای روضه را ما کوشش داریم که ماندگی کارهایشان هم ترمیم روضه هم با پایان برسه و کارش آغاز شود انشالله. سرکایی که شما حالی میبینین یکی همین سرک است یکی سرک مندوی است. 225 متر اونا بوده. دین روز اونا را خلاص کردیم. او صرف بابا قنبر مانده که شرق مکتب مولانا است. تقریبا اونا است 797 متر سرک است که صبح بخیر رو شروع میکنیم. خدا مهربان است انشالله در آینده کار ما شاید جریان پیدا کنه و علی صاحب هم تعهد داد ما همیتو در کل مردم تعهد داد که انشالله کارهای ما شاید از این بعد جریان پیدا کنه و آغاز پیدا کنه. جغل اندازی ما غیر از اینکه سرک شروع شود جغل اندازی ما در برش شروع است. شما میبینید که ما بعضی جاها را الحمدلله خلاص کردیم جغل اندازیش او پیسهشان را دادیم قراردادشان را ختم کردیم. جایی است که 50 موتر جغل به کار بود انداختیم. جایی است که تقریبا یک سرک 3000 متر سرک بوده کارش خلاص کردیم.